بعضی وقت می شود که خواهران عزیز هم خوابگی نکرده یک شوهر جنوب می شود یا زن جنوب می شود، هم خوابگی نکرده تماما. در این وقت هم همون روزه رو تا آخرش می رسونند. اون روزه شکسته حساب شکسته شد اون روزه و قضایش رو یک روز می گیرند. اگر مثلا با آغوش گرفتن چیزی دیگری شد، اما عموما در خواب مثلا یک نفر خواب بود، از خوابش خسته است که دیگر به او غسل فرض شده است، روزش نشکسته است. های عادی که شما بوی طعام به بینیتان به مشامتان میرسد یا یگان چنگ و غبار، مادامی که خود از خود وی داخل می شود، به روزتان یگان ضرر ندارد. یعنی بوی نان آمد روزه هم میشکند یا نه؟ گفتم بعضیا میپرسند عادی بوی نان چیزی روزتان رو نمیشکند، اما مخصوص رفته بوی کشیدن که بعضی وقت بعضی از گرسنگی ها با بوی زیاد کشیدن گویا که از بین می رود. در این وقت این چیز مکروه است، فقط روز